در ادامه توضیحات قسمت قبل در مورد آنالیز شیب درصد یه مطلبی هست توی این پرسشنامه منوی آپشنز و مورد تین ستینگز. توی تب آدرز اگه بیاین یه چک باکسی هست تحت نام شو گریدینت وایل دراینگ که در صورتی که این چک باکس رو استفاده کنید، مارک کنید و حالا توی دستوراتی مثلا با دستورات L برای ترسیم لاین یا PL شما به محض که کلیک میکنید و حرکت میکنید اگه دقت کنید توی این قسمت بالا غیر از مقادیر X و Y حالا یا ایستین نورتین بسته به سیستمی که کار میکنید مقدار شیب رو هم داره براتون همیشه در امتداد این خط با توجه به شکل و روی زمین داره براتون نمایش میده. البته دقت کنید که این قابلیت رو شما فقط در حالتی دارین که رویتون به صورت رویه روی مثلث بندی شده با نقاط تیم باشه. توی حالتهای روی کنتور و یا روی فرکتال این قابلیت رو ندارید، اما خب توی اون رویه ها شما همونطور که میدونید و توی حالا فیلم های آموزشی دیگه هم تو مورد بحث طراحی تقاطع توضیح داده شده، شما میتونید این ابزار رو اول کلیک بکنین و بعد همونطور که حرکت میدین ماستون رو شما دستتون اگه بزنین روی شیفت براتون کلا یه پروفیل توری رو در امتداد این خط برداشت میکنه که مقدار شیب رو هم در این قسمت سمت راست بالای این ویندویی که ظاهر میشه براتون نمایش میده. حالا دستتون رو شیفت بردارین عملی انجام نمیشه، اما به محض که کلیک بکنید شیفت رو بگیرید براتون پروفیل توریشو برداشت میکنه، اطلاعاتی رو میده، تول رو میده. حالا کلیک میکنید و دوباره حالا من الان کلید شیفت رو نگرفتم، حرکتی که میدم اتفاق نمیفته، شیفت رو که میگیرم دوباره الان نسبت به این نقطه داره براتون هم برداشت میکنه هم شیب رو منعکس میکنه. حالا ما یه آندو میزنیم اینجا. این قسمت هم برای اینکه بسته بشه یا حذف بکنید روی همین ابزار دوباره کلیک میکنید. این یه مطلب بود. یه مطلب دیگه که توی قسمت قبل توی پرسشنامه تین ستینگز راجع به مثلث ها گفته بودیم که شما میتونید با گریدینت رنگامیزی بکنید. به محض که شما این چک باکس رو بزنید و حالا فرض کنید که من این اطلاعات مثلث ها رو الان به کد انتقال بدم، نرم افزار اتوکد، اینو اوکی میکنم. اگه الان من روی منوی فایل اکسپورت و مورد DXF رو در واقع یه فایل DXF الان درست کنم، حالا به عنوان استرنج میذارم triangles و سیو کنم. ولی یه آن من توی برنامه CAD همین فایل triangles.dxf رو وا میکنم تا تو اون حالتی که در واقع اون چک باکس مربوط به نمایش شیب ها یا گریدینت توی برنامه CSD مپ خورده، میخوام ببینید که خروجی که از مثلث ها توی CAD میفرسته به چه صورته. من الان میام روی این مورد ما توی فایلمون توی گریدینگ بودیم، توی قسمت گریدینگ contents related و triangles.dxf. یه زوم اکستنت هم اگه ما بزنیم، اگه دقت کنین الان توی هر مثلثی براتون، البته ما الان اینجا دقت کنید که تمام مثلث ها، حالا هم اون مثلث های صورتی رنگ و هم مثلث های آبی رنگ مال اون دوتا رویمون رو برامون فرستاده، هم شماره مثلث ها برامون خورده که من الان میتونم اینجا توی قسمت لیرز بیام و تین ترانگل نوز رو یا اینویزیبل کنم. مطلبی که میخواستم خدمتتون بگم اینه
شما تو هر مثلثی مقدار حد اکثر شیب تو اون جهتی که این مقدار شیب حد اکثر وجود داره، اینو براتون برای هر مثلث منعکس کرده. البته گفتم من اینجا هر دو سری مثلث رو فرستادم، ولی میتونستم توی نرم افزار CSD Map بیام توی قسمت تین settings و برای مثال توی این تب revisions، حالا الان فرض کنیم ما مثلث‌های صورتی رو میخوایم، برای همین من دوتا رو برمیدارم و یه ریجنریت هم که بکنم اون مثلث الان رفتن. این شکلم به خاطر اینه که توی پرسنامه تین settings تو قسمت همین triangles این بای گریدینت داده بودیم، منتها رنج ها رو نداده بودیم. حالا من اینو اوکی کنم و اوکی یه ریجنریت دیگه بکنم. ما اگه الان این رو به کد بفرستیم، من یه بار دیگه پس اجازه بدین اینو الان یه نیو پراجکت بکنم یا اصلا اینو کلوز کنیم. اینو کلوز میکنیم. اینجا من یک بار دیگه این فایل رو با نام همین triangles ذخیره میکنم. حالا توی کد این فایل رو باز میکنیم و یه زوم اکستند هم میزنم. این اون بحثی بود که خدمتون خواستم بگم که اولا با رنگ های مختلف برامون این مثلث ها رو فرستاده، چون اونجا گفته بودیم با گریدینت. و نکته دیگه این که حد اکثر شیب و جهتش رو برامون توی کد هم فرستاده. حالا من این نوز رو یه بار اینویزیبل کنم. یعنی شما هم منطقتون رو الان میبینین دقیقاً از لحاظ مقادیر شیب و در واقع اینا یه گزارشاتیه که میتونین اینا رو توی کارهایی که ارائه میدین میتونین اینا رو هم داشته باشین. خب حالا اجازه بدیم من اول این مثلث ها رو برگردونم به همون حالت بای ریویژن و یه ریجنریت هم بکنم. من الان کل مثلث های قسمت آبی رنگ رو حذف کردم تا بر مبنای فقط همین رویه دومم یا حالا این رویه مثلث های صورتی رنگ آنالیز شیب درصد رو انجام بدم برای این منطقه. این مطلب رو دقت کنین که من توی این قسمت ریویژنز بیام و یه بار دیگه اینا رو ویزیبل کنم. زمانی که شما هر دو تا رویتون فعاله با این مورد تین settings تو قسمت ریویژنز، حالا تو فیلم های آموزشی دیگه توضیح داده شده که این چک باکس اول برای نمایشه و این چک باکس دوم برای فعال و غیر فعال بودن نقاط که یا مثلث ها یا رویه در واقع، که شما الان اگر این چک باکس دوم مربوط به این ریویژن یک رو بردارین دیگه اون مثلث ها دیده میشن اما فعال نیستن. دقت کنید که تو بحث شیب درصد تمام رویه هایی که مثلث های مربوطه شون یا در واقع نقاط مربوطه شون این چک باکس دومشون مارک شده است، به معنی اینه که فعال هستن و توی آنالیز در نظر گرفته میشن. اگه من بخوام الان روی مربوط به روی این آبی رنگ رو فقط ملاک قرار بدم، پس باید این چک باکس رو بردارم مربوط به صورتی رو و به این ترتیب فقط توی این حالت روی آبی رنگ، روی مثلث آبی رنگ تو آنالیز شیب درصد فعاله و حتی توی این حالت هم این مثلث هایی که الان می‌بینید خاکستری هستن به معنی اینه که دیسیبل شدن، که البته این بحث انیبل و دیزیبل شدن مثلث ها توی فیلم آموزشی دیگه حالا توضیحاتشو میدیم به طور با جزئیات. این قسمت هایی که خاکستری هستن اینا هم توی محاسبات نیستن. به طبع اگه من بخوام به جای روی مربوط به مثلث های آبیم از رویی که مربوط به مثلث های صورتی است اینو در نظر داشته باشم و آنالیز شیب درصد روی این انجام بدم، پس این چک باکس رو برمیدارم و این یکی چک باکس رو فعال میکنم. حالا ما توی این مثالمون الان این کار رو میخوایم انجام بدیم. حالا برای اینکه اشتباه نکنیم ما میتونیم حتی توی این حالت بیایم این چک باکس اول رو هم که مربوط به
ویزیبل و اینویزیبل بودن مثلثات اونم برداریم که کامل بدونیم. الان ما فقط میخوایم این قسمت رو آنالیز شیب درصد انجام بدیم. برای این کار ما توی پرسشنامه منوی تولز تو مورد این کوئری یک موردی هست تحت نام گریدینت آنالیسیس. اینو که استفاده کنیم یه پرسشنامه باز میشه که برای آنالیز شیب درصده. اولا 3 تا آپشن داریم اینجا. یکی انتایر مپه، یکی اکسترکتد روته و یکی نیمد ریجن یا نیمد ریجنز، که به معنی این که در واقع این که برای کل منطقه آنالیز شیب درصد رو میکنه. این برای یه مسیری که حالا اکسترکت شده باشه در طول یه مسیر، که حالا ما اینو توی اون مثال دیگه همون توضیح میدیم، اون فایل تست 02. و اینم که نیم ریجنزه، یعنی در واقع برای یه سری باندری هایی که اگه ما ترسیم کرده باشیم اینجا. من الان میتونم حالا قبل از این کار یه پلیگون دیگه هم اینجا بکشم به عنوان مثال و با دستور کلوز هم ببندیم اینو و اسمش رو هم الان من میخوام فرض کنید تعیین میکنم تست. حالا اگه توی منوی تولز همون اینکوری و گریدینت آنالیسیس بریم، میبینید که جز نیم ریجنز ها تست هم اومده. پس منظور از نیم ریجنز یعنی که شما یه پلیگونی رو ترسیم میکنین و یه نامی بهش میدین. این کل کاریه که لازمه برای اینکه توی نرم افزار CSD مپ اصطلاحاً نیمد ریجنز درست کنیم. به این پلیگون هیچ مشخصه خاص دیگه تحت عنوان اسپیشال افکت دیگه لازم نیست بدید برای تعیین نیم ریجنز. البته کاربرد دیگه هم داره این نیم ریجنز ها، اونم به این معنی که حالا فرض کنیم من الان یه دایره اینجا بکشم و یه خط هم اینجا بکشم. حالا فرض کنید یه سری آبجکت ها این تو هستن. یکی از قابلیت های سلکت کردن به این ترتیبی که اگه من بخوام الان دستور موو رو بزنم و کلید کنترل رو بگیرم و دکمه سمت راست ماوس رو بزنم، جزء آپشن های انتخاب یکی هم بای ریجن هست. این بای ریجن منظور اینه که من الان میتونم اینجا میبینید اسم خود ریجن ها رو که در واقع پلیلاین هایی هستن که نام دارن اینا رو آورده. من اگه الان اینجا بگم تست، تمام خود اون پلیلاین و تمام آبجکت هایی که توش بودن اینا انتخاب شدن. اینم یه کاربردیه توی بحث انتخاب اجزا که حالا من میتونم الان مثلا دستور ایریز رو بزنم و بیام بگم بای ریجن تست. حالا برمیگردم توی همون منوی تولز اینکوئری و گریدینت آنالیسیس. نیم ریجنز پس این هست، پلیلاین هایی که نام دارن. انتایر مپ هم که کل هر چی که دیگه مثلث هست تو کل منطقه‌تون. این پنل پایین هم در واقع برای این هست که شما محدوده های شیب درصدتون رو تعیین کنید که آپشن دیفولت همون موارد 0 تا 3 3 تا 7 7 تا 20 20 تا 60 و 60 به بالاست. حالت یوزر دیفایند هم که خودتون میتونید تعیین کنید. من حالا یه نمونه تو همین حالت اینجا استارت میزنم. همونطور که میبینین، البته من دوبار اون کار رو انجام دادم. ببینید به طور کلی اینجا براتون این در واقع گزارشیه که مربوط به گریدینت آنالیسیس توی این قسمت پایین ارائه کرده که برای انتایر مپ توتال ایریا رو حساب کرده و این مقادیره که برای همونطور که گفتم برای پیش‌فرض‌ها زیر 3%، 7%، در واقع میگیم زیر 7% یعنی بالای 3 و زیر 7، سطوح رو و درصد اون منطقه رو براتون مشخص کرده. چون تو حالتهای انتایر مپ و حالت نیمد ریجنز که شما یه محدوده رو مشخص میکنین،
این کلا بر مبنای سطح کار میکنه. زمانی که در طول یه مسیر این کار رو انجام بدید، شیب درصد رو، اون موقع طول بر مبنای طول بهتون در واقع میگه چه کیلومتر، چه طولی از مسیرتون با چه شیب هایی هست. این یه نمونه هست از خروجی که حالا میتونید همین رو الان شما تمام اینا رو سلکت کنید. اینم یکی از قابلیت هایی که تو نرم افزار CST مپ هست. شما میتونید هر چیزی که تو این پایین هست این رو انتخاب کنید، بعد برید تو منوی آبجکتس تو قسمت تکست و بگید حالا یه آپشن انتخاب کنید. حالا من فعلا اینو با سایز 10 قبول میکنم و اینجا کلیک میکنم. یه انترم که بزنم این مقادیر همونجا اومد توی نقشه من به صورت یه سری تکست آبجکت اتوماتیک اومد که اینم نتیجه گریدینت آنالیسیسیه که انجام داده بود برای این منطقه.